حالا تو تمرین تو فانکشن خواسته، خب یعنی همینجی کد نخواسته. من این رو بذار برم پایین کار لیست رو گرفتم بزنم پای فانکشن رو با این دف شروع میکنم، بعد اسم فانکشن رو میذاری مثلا مای فان. خب بعد میگی که من یه چیزی میخوام بگیرم، مثلا تو میخوای آره مثلا یا آرگومنت این اسم اصلا مهم نیست چیه. خب میگیم که چی مساویه آرگومنت خونه اولش. خواستیم مینو بگیریم این کار میکردیم که از اولین خونه رو اول میگرفتیم که حساب کنیم کدوم مینیمم. ایندکس هم میگیریم، میگیم ایندکس رو مساوی 0 قرار بده خونه اول. خب حالا میام فور میزنیم، میگیم که آی کاما وی این خب داخل چی بود؟ آرگ. اینجا دیگه لیست نداریم، لیست پاس داده به تابع. خب حالا داخل این فوره با چیکار کنیم؟ میگیم که همون کاری که قبلا میگیم اگه مین بزرگتر از وی بود، یه چیکار کن؟ مین رو مساوی وی کن، یعنی وی کوچکتر از وی، بس وی مینیمم. حالا که وی مینیممه ایندکسش هم برید توی متغیر ایندکس که آی. خب حالا تو دیگه هم ایندکس داری هم مین. حالا تابع باید یه چیزی برگردیم دیگه. تابع میگه ریتر کن. حالا توی پایتون تو میتونید چند تا متغیر رو با هم برگردیم. ریتر کن وی کاما آی، هم مقدار رو برگردیم هم ایندکس. حالا ما اگه بخوایم اینو صدا کنیم بالا نمیشه چون کنسول اول تابع تعریف شده باشه، بعد تو دیگه اینجا بنویسیش. این هنگ